همیانان عزیز و ارجمند، درود بر شما. توجهتون جلب میکنم به گفتاری که به بررسی واکنش هایی که بعد از اعلام خبر اعدام 5 تن از مبارزین آزادی خواه در ایران مطرح شد میپردازیم. یکی از موضوعات اصلی که در این رابطه مطرح بود واکنش در خارج از کشور بود که همونطور که دیدیم هموطنان ما به طور وسیعی در کشورهای اروپایی به خصوص دست به اعتراض زدن و اون چیزی که نو بود و قابل توجه هستش واکنشی بود که مردم نشون دادن نسبت به سفارتخانه ها یا همون چیزی که ازش به عنوان لانه های جاسوسی رژیم جمهوری اسلامی نام میبرن و تلاش کردن که به طور عملی تعرض بکنن به این لانه های جاسوسی و به رژیم نشون بدن که میبایستی بابت این اعدام ها بها بپردازه. و اونچه که جالبه اینه که این حرکت ها تونستش نشون بده که در ایرانیان خارج از کشور یک پتانسیل قوی وجود داره برای واکنش نشون دادن. ما میتونیم اطمینان داشته باشیم درست به سان اون چیزی که در ایران میگذره و هر بار که مردم موفق میشن در یک حرکتی مثل عاشورا به یاد بیارید یک واکنش عملی جدی نسبت به سرکوب نشون بدن، بلافاصله دستگاه‌های تبلیغاتی شروع می‌کنن به سرد کردن این شور و حرارتی که به وجود اومده و اجازه نمیدن که کنشگرایی یا عملگرایی به عنوان منطق حاکم بر جنبش آزادی‌خواهی مردم ایران جا بیفته. یادتون هستش که بعد از عاشورا چقدر این بلندگوهای اصلاح طلبان به راه افتاده بودش و از چپ و راست داشتن صحبت از خشونت طلبی می‌زدن و اینکه جنبش داره از دست میره. چرا؟ چون موفق شده بودن مردم از خودشون در مقابل دستگاه قاتل سرکوبگر نظام دفاع بکنن. این بار هم به نظر میرسه که در خارج از کشور دوباره این زمزمه ها داره آغاز میشه. نمونه اون رو ما داریم در رادیو زمانه که گفتگوی کرده با آقایی که به عنوان متخصص روانشناسی در کشور بلژیک معرفی شده و این آقا اومده داره سفارش میکنه که این حرکت‌ها حرکت‌های نادرستی، خشونته و بنابراین نباید انجام بشه و اگر انجام بشه معلومه که فقط زایده احساسات هستش و بنابراین مؤثر نیستش. حال بعد از این فرد سوال کردش که برای اینکه حرکت مؤثر باشه چیکار باید کرد. ببینیم ایشون در مورد این موضوع چی میگه. میگه که به همین دلیل است که در گذشته بسیاری از تئوری‌های سیاسی سعی می‌کرد خشم را به عنوان مبارزه سیاسی کانالیزه کند و از آن برای از بین بردن حاکمیتی که مطلوب نظرشان نبود استفاده کند. این کشف این آقا هستش. و بعد میگه ولی امروز باید آن را به عنوان یک خطر تلقی کرد، یعنی حتی اتحادی که بر حول خشم و نفرت باشد اتحاد جالبی نیست. بعد چه توصیه‌ای می‌کنه؟ اتحاد خشم بر اساس خشم و خواسته به اصطلاح پاسخگویی به جنایات رژیم کار خوبی نیستش، اتحاد خوبی نیست. چی خوبه؟ این آقا فرمول جادوییش رو پیشنهاد میده. به جای آن اگر ما بتوانیم در مورد آن حرف بزنیم و صحبت کنیم، هر چند ساده نخواهد بود و امکان دارد آن خشم به نوعی ابتدا خودش را در کلام منعکس کند که فکر میکنم اشکالی ندارد، اما این امکان را به ما میدهد تا ضمن اینکه با این وقایع روبرو میشویم با آن احساسهای درونی خود روبرو شویم، ولی بتوانیم با مقداری عقل سردتری در مورد مسائل فکر کنیم و تصمیم بگیریم. ببینید، بنابراین این آقا داره پیشنهاد میده که اگر شما میبینید که اونجا هموطنانتون رو، آزادی خواهان این کشور رو یکی بعد از دیگری دارن بر سر دار میبرن، خب چه اشکالی داره؟ شما حرف بزنید راجبش، صحبت بکنید راجبش، یه خودم تند صحبت کردید هیچ اشکالی نداره، ولی مبادا بر اساس اون چیزی که در این متن اومده و خبرنگار ازش پرسیده، حرکت هایی که در سفارت نروژ و لندن و این سوی آن سوی انجام شد، مبادا از این کارو انجام بدید. چرا؟ چون اگر انجام بدید میشه خشونت. آن کاری که جنایت میکنه، کاری که رژیم داره در ایران میکنه به عنوان جنایت، خب اون زیاد مسئله نیست، میشه راجبش صحبت کرد. اما این کاری که ما اینجا میکنیم به عنوان مقاومت، این میشه خشونت و بنابراین خوب نیست و اگر هم در حول محور این چیزی به وجود بیادش به درد نمیخوره. این آقا، حالا نه فرد، این گفتمانی هستش که 31 ساله سر مردم ایران رو در مقابل تبر جمهوری اسلامی گذاشته با دست بسته و این گفتمان هستش که دست مردم رو بسته و گردنهای اونها رو برای تنابهای دار رژیم لخت کرده
و اگر قرار باشه که این گفتمان بار دیگه حاکم بشه، شک نکنیم که باز هم 31 سال دیگه این جنایت سالاری میتونه ادامه داشته باشه. بنابراین هموطنان عزیز، ما این رو باید درک بکنیم که در مقابل رژیمی که آگاهانه و با تصمیم مشخص و بر اساس فکر و استراتژی دست به جنایت میزنه و برنامه ریزی میکنه و دقیقا حساب میکنه که کی بدترین ضربه رو میتونه به جان یه دز آزادی خواهان ما بزنه و این کار رو میکنه، در سال 67 کرد، در ابتدای دهه 60 کردش، هر موقع که به خطر افتاده در پسترین، پلیدترین، رذیلترین جنایات به خودش ذره شک راه نمیده، تا زمانی که این گفتمان حاکمه که مبادا کاری بکنید، مبادا دست به چیزی بزنید به نام خشونت، بدونید که اینها چیزی نیستن جز خواسته یا ناخواسته همدستان همون جنایتکارانی که در ایران هستن. بنابراین دقت داشته باشین، یک جایی ما میبایستی این دور تسلسل رو بشکنیم و نشون بدیم که در مقابل جنایت سالاری جمهوری اسلامی نه گفتمان، نه گفتار، نه شعار، نه قطعنامه، نه بیانیه، نه محکوم کردن توسط این یا آن سازمان، بلکه یگانه چیزی که مؤثر هستش عمل مشخصه، کنش مقاومتگر هستش و این یگانه ابزاری است که ما در اختیار داریم. اما نکته دوم و نکته بسیار مهم این هستش که باید دقت داشته باشیم در مقابل نظامی مثل نظام جمهوری اسلامی که اعدام رو، کشتار رو به صورت سیستماتیک اعمال میکنه، ما نمیتونیم یک حرکت موضعی و مقطعی بکنیم بعد دوباره فروکش بکنیم و اجازه بدیم که رژیم بار دیگه بر اساس اون متد سیستماتیکی که داره بره سراغ جنایت بعدی. الان خبرهاش هستش که 16-17 نفر دیگه در لیست اعدام بلافاصله هستن، 16-17 هموطن کرد عزیز ما. و دقت داشته باشیم، رژیم داره میسنجه میزان واکنش ها، جدیت واکنش ها و به خصوص تداوم و پایداری اون رو. در صورتی که شاهد این فروکش باشه، میشینه یک محاسبه ساده‌ای میکنه و متوجه میشه که خب 5 نفر رو بکشم، یه تعداد میان سفارتم رو مثلا 4 تا 6 میشکنن و 2-3 تا هم اینور اونور بیانیه و اینها مصاحبه و غیره و زالگ انجام میشه و بعد فروکش میکنه. خب در این صورت بهتره که 5 تا رو بکنم 10 تا، چون ظاهرا اونقدر هزینه نداره. و این نشون دهنده این است هموطنان عزیز که اگر قرار باشه این چرخه اعدام و جنایت یک جایی متوقف بشه، ما چاره‌ای نداریم جز اینکه در اعتراضگری خودمون تداوم به وجود بیاریم. دقت داشته باشیم، تداوم یعنی چی؟ یعنی اینکه همین جریانی که الان آغاز شده رو برنامه ریزی بکنیم و استمرار ببخشیم. بایستی در جلوی سفارت‌ها تقریبا به صورت روزانه ما حضور داشته باشیم و هر بار میبایستی از هر فرصتی استفاده بکنیم و کنش کنیم، تعرض کنیم و نشون بدیم که نمیتونن در آرامش به سر ببرن و یا اینکه لانه جاسوسیشون رو به طور عادی بچرخونن. چرا؟ چون اگر ما اجازه بدیم که یک چنین روندی ادامه پیدا بکنه، بدیهیست که در یک جای کمر رژیم خواهد شکست. یعنی این روند اعتراضگری، روند فشار، فشارهایی که میبایستی دقت داشته باشیم، راز قضیه در این هستش، فشارهایی که میبایستی عملی باشه نه حرف و گفتار فقط. ما میتونیم بیانیه امضا بکنیم، قطعنامه امضا بکنیم، پلاکارد به دست بگیریم، با سازمانهای بین المللی دیدار داشته باشیم، با نمایندگان و غیره، ولی اون چیزی که در نهایت سبب خواهد شد که رژیمی مثل رژیم جمهوری اسلامی عقب بشینه در مقابل اعدامها، این حرکتها نیستن وطنان عزیز. تقریبا هیچ کدوم از اینها نیست. تاثیر اینها شاید بین 1-5% باشه. 95% اطمینان داشته باشید که فقط و فقط کار عملی. من امیدوار هستم که اعتصاب در کردستان آغازی باشه برای یک سری از اعتصاب ها در کردستان، در شهرهای مختلف و به دنبال اون کنش هایی که میبایستی مبارزین کرد ما، مبارزین سازماندهی شده، سازمان های کرد ما میبایستی ادامه بدن این رو، تا مجموعه اینها در کنار اعتراضات اجتماعی که در سراسر ایران داره صورت میگیره، دانشگاه ها، اعتصاب ها و به خصوص ادامه عمل کردن در مقابل سفارت های جمهوری اسلامی و تشدید فشار ها، همه اینها منجر به این بشه که در یک جایی ما موفق بشیم این چرخه اعدام رو متوقف بکنیم و در غیر این صورت
این مسئله باز هم به شکل‌های دیگه ادامه پیدا خواهد کرد. فراموش نکنیم که در آستانه ماه خرداد قرار داریم، ماهی که اگر از حالا یک ضرب شستی رو به رژیم نشون ندیم باید منتظر کشتارهای فجیعی در اون ماه باشیم. بنابراین بهتر استش که واقع‌گرا باشیم و بدونیم که این رژیم فقط و فقط بر اساس جنایت و سرکوب استوار هستش، پشتوانه اجتماعی نداره و بنابراین برای مقابله با جنایت نه حرف، نه گفتار، نه بیانی، نه قطعنامه، که عمل و کنش مشخص و مقاومت عملی میخوادش. امیدوار هستم که در گفتارهای بعد بتونیم موارد این مقاومت عملی رو بیشتر توضیح بدیم و باز بکنیم. تشکر میکنم از توجه شما.